بازه های خبر از آریانا امشب با اورانوس مصمم. سازمان شفافیت جهانی میگوید قوای قضاییه فاسدترین نهاد دولتی در افغانستان است. کاخ سفید تایید میکند که آمریکا گزینه خروج کامل از افغانستان را زیر بررسی دارد. و مردم از بی‌انصافی برخی فروشنده ها در ماه رمضان شکایت دارند. به نام خداوند یکتا و مهربان، با عرض سلام. روز چهارشنبه 19 ماه سرطان سال 1392 خورشیدی است که برابر می شود با 10 ماه جولای سال 2013 میلادی. مشروع خبرها. نظرسنجی سازمان شفافیت بین المللی نشان می دهد که فاسدترین نهاد حکومتی در افغانستان که قوای قضاییه فاسدترین نهاد حکومتی در افغانستان است. این نظرسنجی نشان می‌دهد که رشوه در نهادهای پلیس و قضا بر زندگی مردم تاثیر منفی گذاشته و فساد اداری نسبت به 2 سال گذشته در افغانستان در حال افزایش است. همزمان با این اداره مبارزه با فساد اداری می‌گوید میزان فساد اداری در نهادهای دولتی بیشتر از آنچه است که اداره شفافیت بین المللی آمار می‌دهد. هرچند که وزارت امور داخله نتایج انتشار یافته این نظرسنجی را به شدت رد می کند، نهادهای قضایی حاضر به گفتگو با رسانه ها نشدند. ظاهر قادری گزارش می دهد. فساد اداری در کنار ناامنی و قاچاق مواد مخدر در افغانستان یکی از چالش های عمده دولت در 10 سال گذشته دانسته می شود. چالشی که گفته می شود حکومت در مبارزه با آن چندان موفق نبوده است. سازمان شفافیت بین المللی نظرسنجی را در میان شهروندان افغان راه اندازی کرده است که نتایج این نظرسنجی نشان می‌دهد که در میان نهادهای حکومتی افغانستان در 1 سال گذشته قوای قضایی و پلیس افغانستان بیشترین رشوه را به دست آوردند. در 1 سال گذشته بیشترین رشوه را قوای قضایی و پلیس در افغانستان از مردم گرفتند. بر اساس این نظرسنجی 40% پاسخ دهنده ها تنها فکر می‌کنند که در نهادهای قضا فساد وجود دارد، اما 60% دیگر آن گفتند که در 1 سال 1 بار برای اجرای کارهایشان به قوای قضایی رشوه دادند. همچنان در این نظرسنجی 51% از مردم از دادن رشوه به پلیس خبر دادند. 40% مردم فکر میکنند که قضا در افغانستان نالوده و فساد است. 51% مردم گفتند که به پلیس رشوه دادند. همزمان با این اداره مبارزه با فساد اداری افغانستان میگوید رقم فساد اداری در افغانستان بیشتر از آنچه است که نهادهای نظارت کننده مانند سازمان شفافیت بین المللی آمار میدهند. خود ملت افغانستان بپرسین چی میگن. به حد حال بیهیایی شده که دفاتر پرسان نمیکنن افغانی بته، دلار بته. و علتش ایست که به اصطلاح بی‌اعتنایی به مردم است، بی‌اعتنایی به حکومت است و فاکتورهای دیگه هم است که مردم مجبور می‌سازه که به این حالت قرار داشته باشند. نهادهای قضایی افغانستان حاضر به پاسخگویی در مورد نظرسنجی سازمان شفافیت بین المللی نشدند، اما وزارت امور داخله این نظرسنجی را نادرست می‌داند. ما به نظر مردم احترام داریم، اما در کل این گزارش نمیتونه یک اسناد یا مدارکی باشه بر وجود فساد به این شکل گستردهش در نهادهای امنیتی به خصوص در وزارت امور داخله. این گزارش در حال نشر میشود که شماری از نماینده های کشورهای کمک کننده هفته پیش در نشست پاسخگویی متقابل توکیو در کابل از موجودیت فساد ابراز نگرانی کردند. دولت ناروی نیز در این نشست تهدید کرد که به دلیل ناکامی دولت افغانستان در مبارزه با فساد کمک‌هایش را کاهش می‌دهد. ایالات متحده آمریکا رایزنی در مورد خروج تمامی سربازان آمریکایی از افغانستان را تایید کرده است. سخنگویان کاخ سفید و وزارت دفاع آمریکا میگویند در این مورد هنوز تصمیم گرفته نشده، اما تصمیم نهایی را رئیس جمهور اوباما خواهد گرفت. با این حال وزارت خارجه آمریکا میگوید که آمریکا خزد تکرار اشتباهات دهه 80 و 90 در افغانستان را ندارد و افغان‌ها بار دیگر تنها گذاشته نخواهند شد. فهیم نوری گزارش می‌دهد.
ریاست جمهوری و وزارت دفاع آمریکا به گونه رسمی از بررسی گزینه بیرون کردن همه سربازان آمریکایی از افغانستان از سوی حکومت آمریکا پرده برداشتند. کاخ سفید بان که گزینه نگذاشتن سرباز آمریکایی در افغانستان پس از سال 2014 میلادی را رد نمی کند می گوید که تصمیم در مورد این مسئله به زودی گرفته نخواهد شد. سخنگوی کاخ سفید و وزارت دفاع آمریکا تاکید می کنند که تمامی روابط دیپلماتیک فراز و نشیب خود را دارد، اما تصامیم نهایی بر اساس منفعت افغان ها و آمریکایی ها گرفته خواهد شد. You know, we're talking about a residual force, a potential residual force. گزینه به اصلاح صفر کردن سربازان آمریکایی پس از سال 2014 در افغانستان هنوز روی میز است. تصمیم روی آن به زودی صورت نخواهد گرفت. ما با متحد بودن به افغانستان فراتر از سال 2014 ادامه می دهیم. The president is still reviewing options from his national. همه گزینه ها در پیوند به حضور ایالات متحده آمریکا در افغانستان پس از سال 2014 روی میز است. به شمول گزینه صفر که معاون شورای امنیت ملی کاخ سفید در جنوری حرف زد و گزینه صفر ممکن است. ما همچنان آماده گفتگو با همکاران افغان خود روی نهایی کردن توافقنامه دو جانبه امنیتی هستیم که از اهداف مشترک ما حمایت میکند. با این حال وزارت خارجه آمریکا میگوید که گزینه سفر کردن سربازان یک زمان مطرح بوده است، اما حالا این طرح برای یک مدت طولانی حذف شده است. ما به طور عام و خاص مثل بسیاری از متحدان و شریکان ما در آیساف و در جامعه گسترده تر بین المللی روشن گفته ایم که ما قصد تکرار اشتباهات دهه 80 و 90 را نداریم و افغان ها تنها گذاشتن نخواهند شد. بنابراین هر گزارش مبنی بر اتخاذ تصمیمی که هنوز رئیس جمهور آمریکا با تیم امنیت ملیش گزینه های آن را بررسی می کنند نادرست است. گزینه های صفری یا بجا گذاشتن هیچ سرباز آمریکایی در افغانستان برای یک زمان روی میز بوده است. این گزینه ها برای یک مدت طولانی حذف شده است. ما به مردم افغانستان می خواهیم اطمینان دهیم که ما با آنها هستیم. همزمان با نشر گزارش روزنامه نیویورک تایمز، ایمل فیضی سخنگوی رئیس جمهور کرزی گفته است در طول یک دهه گذشته پایگاه‌هایی که ایالات متحده آمریکا در افغانستان تأسیس کرده و هنوز همکارهای ساختمانی در بسیار مناطق جریان دارد به یقین کامل نشان می‌دهد که آمریکا پس از سال 2014 خواهان ادامه حضورش در افغانستان است. برخی کارشناسان بسته شدن دفتر طالبان در قطر را بی‌نتیجه ماندن گفتگوها میان طالبان و ایالات متحده آمریکا بر سر تبادله زندانیان طالب در گوانتانامو و اسیران آمریکایی نزد طالبان می‌دانند. به گفته آنان هدف از ایجاد دفتر طالبان در دوحا نه برای گفتگوهای صلح میان دولت افغانستان و طالبان، بل گفتگو بر سر رهایی اسیران آمریکا و طالبان با یکدیگر بوده است. اما برخی دیگر به این باورند پس از اینکه پاکستان نقش خود را در این گفتگوها کم رنگ ارزیابی کرد، نخواست این گفتگوها پیش برود. برخی رسانه‌های بین‌المللی از قول یکی از اعضای ارشد طالبان و یک مقام دیپلماتیک خبر دادند که طالبان در اعتراض به پایان کشیدن پرچم امارت اسلامی و برداشتن عنوانیان از بالای دفترشان در دوحه قطر این آدرس را بستند. برخی کارشناسان معتقدند که کمرنگ شدن دخالت سریع پاکستان برای به دست گرفتن رهبری این گفتگوها سبب شد که این دفتر بسته شود. و مطمئن هستم که ابتکار صلح طالبان در افغانستان به دست پاکستانی ها هستند. بنان تا زمانی که پاکستانی ها چراغ سبز و رضایت که به مذاکره برین یا به جنگ برین، اینا نمیتونن. با مخاطر است که با ابتکار سازی دولت افغانستان در مبنی بر نزدیکی با هند، پاکستانی ها ناراضی شده خواستند که پروسه سطل قطر سبوتاج کنند. اما فضل من الله ممتاز کارشناس امور کشورهای عربی میگوید پس از سقوط رژیم طالبان روابط میان طالبان و عربستان سعودی به بنبست رسید و بسته شدن سفارت طالبان در امارات متحده عربی از جانب دیگر سبب شد که برخی نمایندگان آنان به قطر بروند و در آنجا دفتر باز کنند. به گفته وی این دفتر تا حال به گونه پنهانی فعال بود و سرانجام به بهانه گفتگوهای صلح که در حقیقت گفتگو بر سر رهایی زندانیان طالب و آمریکایی بود گشایش این دفتر علنی شد. بیشتر گفته میشه که همین دفتر به خاطر این تبادل اسیرایی که وجود داره بین دو طرف، چی در گوانتانامو و چی در نزد طالبا افراد آفریقایی، فقط محور گفتگوها نه صلح افغانستان است بلکه قضیه تبادل اسیرای آمریکایی که در نزد طالبا است و همچنان بعد افراد طالبا و از رهبر طالبا که در گوانتانامو زندانی هستن جهت رهایی از اونها. این گفتگو محور گفتگوها این هستن. این میشه اما که قضیه صلح افغانستان موضوع افغانستان در اینجا عنوان میشه، برخی ها به این عقیده هستن، اون عقیده دارن که قطعا موضوع صلح افغانستان مطرح نیست.
گفته می شود دولت افغانستان پس از آگاه شدن از نفس قضیه که گفتگوها در خور صلح افغانستان نیست از خود واکنش نشان داد و مخالفت خود را با برافراشتن پرچم آنان به نام امارت اسلامی اعلام کرد. خواستیم نظر حکومت افغانستان را در این مورد بگیریم اما موفق به این کار نشدیم. برخی گزارشات دیگر حاکی از آن است که تعطیل این دفتر به صورت موقتی است و اعضای طالبان قطر را ترک کردند. یک مقام طالبان نیز به خبرگزاری اسوشیتد پرس گفته است که طالبان از قطر خارج نشدند ولی بعد از اینکه پرچم و لوحه‌شان پایین آورده شد از این محل استفاده نخواهند کرد. ادامه این خبرها از کشور. 20 تن اعضای نزدیکان گروه طالبان در انفجار ماین کارگزاری شده خود طالبان در ولایت هرات جان باختند. در میان جان باختگان 13 زن، 6 کودک و 1 مرد شامل هستند. همچنان 7 تن دیگر زخمی شدند که همکنون در شفاخانه حوزوی هرات بستری هستند. پلیس در هرات میگوید این رویداد پس از یک عملیات در اوبه هرات رخ داده است. همکارم فؤاد احمدی گزارش میدهد. ناله و گریه کودکی که مادرش را در انفجار ماین از دست داده است و خودش به شدت زخمی شده است و این هم کودکی است که تمام اعضای فامیلش را در انفجار ماین از دست داد، حالا او بیکس شده است. مسئولان امنیتی در ولسوالی اوبه هرات میگویند کشته و زخمی شدگان این رویداد از نزدیکان افراد وابسته به گروه طالبان در منطقه شورگردان ولسوالی هستند. به گفته ولسوال اوبه، ماین به تازگی از سوی طالبان در آن منطقه کارگزاری شده بود. و این سچرخه که پشت سر ما بود ما سچرخه خالی کردیم تا گفتیم او یکی بیایی دور زد که برا او یکی غلام بس کرد ما. در این رویداد تنها یک مرد، 4 کودک و خانمش را از دست داده است. عاملان کارگزاری ماین را جنایتکار می خواند. عبدالرؤوف احمدی سخنگوی پلیس هرات میگوید یک حلقه ماین که به تازگی از سوی طالبان کارگزاری شده بود جان غیر نظامیان را گرفت. تعداد از مخالفین مسلح ماین کنار جاده کارگزاری کرده بودند که اگر آدم موتر زرنج سچرخه که یک تعداد خانواده ها در او حمل و نقل می شدند با ماین کنار جاده برخورد کرد که در جریان انفجار 13 خانم، 1 مرد و 6 طفل به شهادت رسیدند. 4 طفل و 1 مرد و 1 خانم هم شدیداً زخم برداشتند. در جریان امسال این خونین‌ترین رویدادی است که در هرات رخ داده است. همواره طالبان مسلح مسئولیت رویدادهایی که در آن غیر نظامیان کشته و زخمی می شوند را به دوش نمی گیرند و تا کنون در این مورد نیز اظهار نظری نکردند. مسئولان فرماندهی امنیه ولایت بغلان از دستگیری 3 مرد به اتهام تجاوز و قتل 1 دختر در این ولایت خبر می‌دهند. سخنگوی فرماندهی امنیه بغلان می‌گوید افراد دستگیر شده 3 برادرند که 2 روز پیش 1 دختر را از ولایت کابل به بغلان انتقال داده بودند، آن را خفه کرده و به قتل رساندند. وی می‌گوید بررسی‌های طبی نشان می‌دهد که برای دختر تجاوز هم صورت گرفته است. محمد بشیر انصاری با شرح بیشتر. 3 تن به اتهام قتل 1 دختر 17 ساله در ولایت بغلان از سوی پلیس بازداشت شدند. جاوید بشارت سخنگوی فرماندهی امنیه ولایت بغلان میگوید که این افراد باشنده های ولایت کابلند که 2 روز پیش 1 دختر را از کابل اختطاف و به بغلان انتقال داده بودند. وی میگوید این افراد دختر را میکشند و هنگامی که میخواستند به شکل پنهانی او را دفن کنند از سوی پلیس دستگیر شدند. وی میگوید تحقیقات طبی نشان داده است که بالای این دختر تجاوز نیز صورت گرفت. خانم از کابل اختطاف کرده بودن در ولسوالی نارین آورده بودن. دختر فکر میکنن سنش 17 سال است. ایجا یک شب نگاه کردن بعد از او ایره به قتل رساندن. ما چندین اعلان کردیم کسی حاضر نشد که از فامیلش بدن ما جسد امانت فعلا در پلغمری به خاک سپردیم. مردانی که به اتهام اختطاف، تجاوز جنسی و قتل این دختر بازداشت شدند، بعد از داشتن این 3 مورد اعتراف میکنند. هرچی که ما حضور کردم، خواهش کردم، نکد دگرد به من. چرا کم کشتن تا بود؟ دیگر راضی نبوده، بالاخره ویره دیگر مجبور شدیم که ما کشتن میشه. چرا کم کشتن؟ ایره خپک کردیم. چند نفر بودیم؟ 1 نفر، من خودم تمام. بعد از او کجا آمدیم؟ بعد از او کجا حرکت کردین اومدین؟ بعد از اون میخواستم که بیام بغلان، دیگه در آگیر شدیم ما. روز گذشته نیز یک دختر در ولسوالی انخوی ولایت فاریاب گلوله باران شد.
اظهارات وزیر انرژی و آب در پیوند به ایجاد چالش‌های امنیتی در روند کار پروژه بند المار با واکنش مقام‌های دست اول فاریاب مواجه شد. وزیر انرژی و آب گفته است که برخی افراد با استفاده از نام طالب روند کار را در این پروژه مختل کردند و منافعشان را در این وضعیت با خطر می‌بینند. اما والی فاریاب دل کندی در کار این پروژه را ناهماهنگی میان وزارت‌ها و شرکت‌های قراردادی می‌داند، نه مشکلات امنیتی. جزئیات بیشتر در این گزارش. آرامگاه مولا محمد جان که نام او در گوش چندین نسل افغانستان، منطقه و جهان آشناست و آهنگ مولا محمد جان شکوه بلخ و نوروز را معرفی کرده، پس از سالها در نتیجه تحقیق جوان بلخی به نام بشیری شیوا شناسایی شد و پس از تلاش‌های پیگیر او و اداره ولایت بلخ و حمایت مالی به ارزش $100,000 کمک والی بلخ ایمار و افتتاح شد. مولا محمد جان بلخی در دهه 97 رهسپار هرات شده و در آنجا با دختر به نام عایشه ازدواج کرده و با سپری کردن یک زمان راهی بلخ شده و در اینجا این دنیا را ودا گفته و از دید زمانی بود که از این مرد عارف کدام نشانه ندید. نقشه یارمگاه و پیشنهاد ریاست اطلاعات فرهنگ توسط ریاست محترم شهرسازی ولایت بلخ ساخته شد و بعدن فرستادیم به ریاست محترم حفظ و ترمیم آبدات تاریخی وزارت محترم اطلاعات و فرهنگ کشور که مورد تایید از او قرار گرفت و بعد از او کار ساختمان ازی شروع شد. مدت صدد پیدا کردنش بودم و خیلی عاشقانه هم کار میکردم، یقینا اگر چی نکنم تظاهر نکنم، و خوشبختانه که پیدایش کردم. از سوی هم مسئولان محلی میگویند که بلخ با توجه به زادگاهی ده‌ها شاعر و عارف نامدار بلخ و جهان، یکی از مناطق پر افتخار کهن و معنوی افغانستان است. اما متاسفانه در طول دوره‌های تاریخی نه تنها که در بخش حفظ آبدات تاریخی آن کار چشمگیر نشده، بل در برخی از برهه‌های تاریخی افراد متعصب دست به ویرانی قصدی آبدات تاریخی زدند. مسئولان محلی بلخ از دولت می‌خواهند تا جلو نابودی آبدات باستانی و کهن بلخ را که هویت و نام نشان این مرز و بوم است را بگیرند و نگذارند آفات طبیعی و هم قاچاقبران دست به تخریب این آبدات بزنند. ما در پالوی ازی قبلا هم کارهای بسیار بهتر در اولسالی بلخ انجام دادیم که از او جمله برج عیاران که با استقامت روبروی ما شما واقع است و یکی از عبیدات بسیار تاریخی قدیم است، این بازسازی شده. مسجد سبانپلی یا نغارخانه این بازسازی شده و بازسازی گرفته شده، اگر بازسازی نمیشد شاید از هم فرو میرفت. حتما همه شما ترانه بیاد ماندنی مولا محمد جان را شنیده اید، اما بد نیست داستانی که درباره آن نقل شده را نیز بخوانید. در عصر امیر علی شیر نوایی مدارس متعدد در هرات تأسیس شد و شاگردان در این مدارس به تحصیل علم می پرداختند. گفته می شود در شمال هرات مدرسه ای بود و یکی از شاگردان مدرسه به نام مولا محمد جان هر روز از آنجا تا چشمه قلمفور می آمد و درس صرف حفظ می کرد و با رسیدن به چشمه وضو می گرفت و نمازش را می خواند. یکی از روزها عایشه دختر یکی از نظامیان دربار تیموریان به همراه دوستانش برای بردن آب به نزدیکی چشمه آمد که از قضا مولا محمد جان هم آنجا بود و آن دو یک دیگر را دیدن و عاشق شدند. مولا محمد جان از پدر عایشه او را خواستگاری کرد، ولی چون بضاعت مالی مناسب نداشت پدر دختر راضی نشد و این دو نذر کردند که اگر بتوانند با هم ازدواج کنند مدت را در آستان مزار حضرت علی باشند و آنجا خدمت کنند. هر روز عایشه در کنار چشمه قلمفور می رفت و این ترانه را زمزمه می کرد. باز هم خوش آمدید. شمار از باشندگان کابل از بی انصافی بیشتر فروشندگان و افزایش قیمت کالاهای اولیه با آغاز ماه مبارک رمضان از سوی آنها شاکی‌اند. آنان میگویند اسلام دین عدل و انصاف است، اما فروشندگان و تاجران افغانستان از این ماه با بلند بردن نرخ‌ها سوی استفاده میکنند. اما یکی از فروشنده‌ها در مندوی کابل دلیل افزایش نرخ‌ها را بالا رفتن کرایه انتقالات کالاهای وارداتی، مالیات در گمرک‌ها و کاهش بهای افغانی در برابر اسعار خارجی عنوان میکند. مسافر خوخندی در روز نخست ماه رمضان به بازار کابل رفته و این گزارش را تهیه کرده است.
ضرب المثل مشهوری در بین افغان ها وجود دارد که گویند وجدان محکمه است که نیاز به قاضی ندارد. در بیشتر کشورهای اسلامی با آغاز ماه مبارک رمضان قیمت کالاهای خوراکی به ویژه کالاهایی که در این ماه به تناسب ماهای دیگر بیشتر مصرف می شود به گونه چشمگیری کاهش می یابد، اما به گفته باشندگان کابل این عمل در افغانستان برعکس است. آنان میگن اکثر فروشندگان کابل در ماه مبارک رمضان چیزی را به عنوان عدل و انصاف نمی شناسند و هر نرخی که دلشان خواست بالای کالاهای ضروری تعیین می کنند. خود ما انصاف نداریم تا که در ماه رمضان ارزان کنن قیمتش میکنن، هر جنس متر بالا رفته رئیس هم تجارت انصاف ندارن که نقه گبش بالا رفت گب خواست شد اینجاست بالا میزنن که مردم بخره. بر اساس گفته های چند فروشنده و خریدار قیمت برخی از کالاها حتی 50% افزایش یافته است. پیش از آغاز ماه مبارک رمضان یک بوری 50 کیلوی آرد از 1150 افغانی به 1350 افغانی افزایش یافته. یک بوری 24 کیلوی برنج از 2000 افغانی به 2300 افغانی افزایش یافته. یک سیر لوبیای سرخ وطنی از 500 افغانی به 900 افغانی افزایش یافته. یک کیلو گوشت گاو سرخی از 260 افغانی به 300 افغانی افزایش یافته است. و این تنها کالاهای خوراکی نیست که نرخ آن افزایش یافته است. قیمت میوه‌جات و سبزیجات نیز حالا بهتر از کالاهای خوراکی ندارند. فقط یک روز پیش از ماه مبارک رمضان یک کیلو بادنجان رومی که 30 افغانی بود به 70 افغانی افزایش یافته است. یک کیلو لیمو ترش از 70 افغانی به 130 افغانی. یک کیلو بادرنگ وطنی از 20 افغانی به 50 افغانی افزایش یافته است. این کالاها را فقط به گونه نمونه نرخ گیری کردیم. حتی اگر بخواهید یک عدد تخم مرغ و یا هم لبنیات بخرید نرخ آن به تناسب چند روز گذشته افزایش یافته است. از سوی هم یک فروشنده در مندوی باغ قاضی کابل دلال افزایش قیمت ها را کاهش ارزش افغانی در برابر اسعار خارجی و مشکلات در گمرکات کشور می داند. با ما بلند میگه ما با نرخ بلند سودا میکنم، با ما پایان به ما هم قرضان مفروشمش. اما پرسش اینجاست که آیا وزارت تجارت، شهرداری کابل و یا هم نهاد دیگری مسئولیت کنترل نرخ‌ها را در بازار دارد و یا اینکه بر اساس اقتصاد بازار هرچی خواهی میتوانی انجام دهی و هیچ ارگان حق کنترل این همه بی‌بندوباری را ندارند؟ فردا کابل آسمان آفتابی بلندترین درجه حرارت 30، پایین‌ترین 18. هرات آسمان آفتابی بلندترین درجه حرارت 35، پایین‌ترین 17. مزار شریف هم آسمان آفتابی بلندترین درجه حرارت 36، پایین‌ترین 21. جلال آباد آسمان آفتابی بلندترین درجه حرارت 36، پایین‌ترین 27. و سرانجام شهر کندهار آسمان آفتابی بلندترین درجه حرارت 39، پایین‌ترین 19 درجه پیش بینی شده است. سپاس فراوان از همراهیتان با خبرهای این ساعت. شبتان خوش. خدا نگهدار. اخبار این ساعت.